خدا این همه بنده، چرا من؟ می نویسی؟ قول میدی بنویسی؟ سلام خدای مهربانم، سلام خدایی که هر وقت از هر جا دلم گرفت یاد تو افتادم. خدایی که هر وقت آدم‌ها دلم رو شکستن فقط از تو طلبکار شدم. سلام خدایی که این همه لطف کردی و فکر کردم وظیفته. خدا اومدم امروز دلجویید، ببخشید که ندیدمت. من همه رو به لطف حضور تو در قلبم تونستم ببخشم. خدا جونم منو ببخش به لطف خودت. خدایا دوست دارم.